مسئله 237 این مسئله میگه که با طناب یه نیروی 150 نیوتنی به قسمت داخلی یه درام داریم وارد میکنیم. بیایید و گشتاور این نیرو حول نقطه C پیدا بکنید و بعد در قسمت بعدی میگه که این زاویه تتا رو طوری تعیین بکنید که گشتاورش حول نقطه P بشه 0. خب برای قسمت اول که گشتاور این نیرو حول نقطه C میخواد، به راحتی میتونیم گشتاورش رو حساب کنیم. نیرو ضرب در فاصله عمودی یا بازو میتونه گشتاور رو به ما بده، یعنی 150 ضرب در 125 میلیمتر 10⁻³ میذارم برای که تبدیل بشه به متر و این مقدار اگر حساب کنیم میشه 18.75 نیوتن متر. این میشه گشتاور نیروی T حول نقطه C. برای قسمت بعدی میگه که طوری این زاویه رو تعیین بکنید که گشتاور حول نقطه P بشود 0. اگر گشتاور حول نقطه P قرار باشه 0 باشه، یعنی بعد این نیرو از این نقطه بگذره و چون این طناب به این دایره داخلی درام قرار مماس باشه، پس من بایستی از نقطه P به این دایره مماس بکنم تا بتونم زاویه مورد نظر رو پیدا بکنم. الان مماس کردم به این نقطه. خب زاویه تتا این زاویه هست، من این زاویه رو میخوام. خب اینجا ما یه مثلث میتونیم تشکیل بدیم که این زاویه 90، این زاویه همون تتا هست و چون این زاویه متمم تتا هست دیگه و عملا این تتا رو میخوام پیداش بکنم. خب این ضلع رو داریم 125 تا و این ضلع دیگه رو هم داریم 200 تا، این هم 200 هست و میتونم از رابطه کوسینوس تتا استفاده بکنم. کوسینوس تتا میشه نسبت ضلع مجاور که هست 125 به مقابل که هست 200. خب از این رابطه میتونم تتا رو پیدا بکنم. 125 تقسیم بر 200 میشه یه ممیز 625,000. ازش کوسینوس معکوس میگیرم، زاویه میشه 51.3. یعنی اگر این طناب رو توی زاویه 51.3 درجه من قرار بدم و بکشم، از نقطه P میگذره و حول نقطه P هیچ گشتاوری به ما نمیده.